سلام، خوش آمدین به یک ویدیو دیگر در چنل احسان تک. امروز برایتان آموزش میتیم چطور عکسای سابقه خود را صاف بکنیم و ادیت بکنیم در یک دقیقه. دوستان میریم یک برنامه رو براتون معرفی میکنیم. با این برنامه شما میتوانین عکسای سابقه خود را دوباره کیفیتش بلند ببرین. برنامه را از پلی استور نصب میکنیم. دوستان پلی استور رو باز کردیم، در اینجا سرچ میکنیم ریمینی. خب در بالا ریمینی آمد. ریمینی رو از پلی استور نصب بکنیم. نصب که شد دوستان میایم برنامه ریمینی رو باز میکنیم. دوستان خب در اینجا من عکسی که کیفیتش بلند و اون عکس انتخاب میکنم. خب عکس رو انتخاب کردم. اعلانات میاد دوستان، منتظر باشین که اعلانات برنامه تمام شود. خب در اینجا دوستان اجازه نمیده برنامه اسکرین موبایل بیایه. در اینجا گزینه سی و کلیک میکنین، عکس ما و گالری ذخیره شود. دوستان برای منتظر اعلانات میشیم که اعلانات تمام شود. خب ببینین به همین راحتی عکس خود را ادیت کردیم و کیفیت عکس رو بلند بردیم. دوستا ببینین در اینجا عکس رو نشان میتم، صاف بیخی اورجینال برای ما ادیت کرد. اگر ویدیو خوشتان آمد حتما چنل ما رو سابسکرایب بکنین